وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. سابق آیات یانوک مؤمنین سر اوصاف نچی بیان سون در دیکا لوز کفار سغی کارکردگی سا لہذا خداوند عالمی فقط تاکید نگیم بکسل ملت دی کفارون ان الذين كفروا ده افرادون که کن خدا نه رسول قبول مبا حق از بس کفری که دوگتن اودون لن تغنی عنهم دون لجاشی گرفتاری گیونتینونه ای عالم پیانه بنا دیجا کوان ین چوک باشی چجمین کوان دنیای کساس بی مالون یعنی مالون یونسا قیامت ین کوی گنا عذابی بدل عذاب پتن ما عوض لتن ما امکان چیک مد ولا اولادهم دی کفارون دیگه کنتی بشون تربیت تنگ زحمت بسه دیگ شون نیسان ایان یون سنگا چه اتا جهنم ما کرزره دیان یان کوان شو دی عذاب بی برلا چوباشی چچه من الله شیعه من الله یعنی حکم خداوند عالم وقتی که خوین بر علی کوان اقاب عذاب باید بیده مرحله که خدا نبریانو کوین مالون بن لایونسه پشون بن لایونسه کوان نجات کیونسه عذاب یانه پتانو زرب دو توشک چوباشی گنجایشی مد و اولئک هم اسم اشاره گاهی اوده مخصوص دی حکم پوکوین کا اختصاص به من نیومده و اولئک دیانا کفارون دیانون چین هم دیانون این ضمیر فصل جان ظاهرا نیودین سو و اولئک هم دیانون این چین وقود النار جهنم استروته وقود پوچه ازشتنان جهنم بوا انا وقودها الناس والحجاره اعد للكافرين زرده دونی دی جهنم یمیو پوید پیستروتون یا کفارون خدا نه رسول الله ایما معصومین لا انکار بکنن دونی چون كدأب آل فرعون دأب يد أبو دأب زرسنده شنو يغزنا عادل لنا تسكاتيكا هي شنو يغز عادل كاب حرف تشبيه سنده كان معناه چی چار باز كدأب آل فرعون مثل آل فرعون شنو يغز عادت بنتوغز این دونی شنو يغز عادت بچیت بین دونی شنو يغز عادت بریاب نظره ده والذين من قبلهم دونا فرعونيان بتسنن لا يكني جبابير سا نمرود وغير نمرود قابيل اودن سا مثلا اودونش يوزنا عادت بو سوز این دونش يوز عادت بو چین من يوز عادت بو خين دوين من ده چین من كذبوا بآياتنا دونش يوز عادت بو دوين من همیشه خداوند عالمی پیغمبر و نیز کوین سامونه معجزات نستان میسیر بودی معجزه پستان چوچا دوله تکذیب بچه دیستان چوچا دو موسم نه امران فرعون معجزات سامستان رسما قرآن یا کم معجزه رو گوستنس دوله تکذیب دیو عادت وحمیوز این من آل فرعونی دیو نتولا ابراهیم خلیل الرحمن سامج معجزه استان نمرودی مقابل هم دوستان ما دیو اما کنی عادت نشمیوزین من ده فراعنه سقی اودیون تولا چی باز کذبو دی کفار قریش پونیسان تکذیب بابین چی تکذیب بابین به آیاتنا خداوند متعال فی به آیات معجزات کن پیغمبر اعظم از گم معجزه پستن نه تکذیب بچه صاحب زرچه گم معجزه پستن نه سناگ آمدم سه دی خلزات بلنگیز بانه ایمان کنید زرچه خلزات بلنگیز بانه پت برگاشو پت بدوک چوک زرچه خب پت برگاشو پت بدوک چوک نه یعنی دستی حرم مولید زرچه آل چامو سه شهادت تانچو رسالت که ایمان بید زرچه یون زر بل چاما یونچه شهادت تانچه یان تک زرچه یعنی دی کفار قریش و نیز
معجزات آیات رسول الله سق تکذیب تهمت کذب تمایل کن بودیو فرعون یعنی عادت و کخنیق سشیدیگ نه این دو نتوزین این منه چی سرگوز؟ این منه ادون چطور گرفتار سرگوز یا فأخذهم الله خداز کن لنس چی که عذابی که فرعونیان گاما به ذنوبهم کنتی مسپون سببی که مؤاخذه بسه کنی که کن مؤاخذه بس و عذاب نازل سون و دیون زغلا والله خدای ذات متعال شدید العقابین مذنبین سق کنتان جهنم سومی که مذهب با کنیز مؤمن لسد راه بجی مشکل بودیو در کفار سقی کنتان کفر که آرام بس دوکچه من یمسو ایمانی طرف لیونچه ندونن شبه و واسطان سے دونن خیر و برکاتی طرف لیونچه جمین چانه کوئی وجود بو شر محض چانه خداوند عالمیز ده شرور نکنه عذاب و انتقام لنمی وقت لا شدید العقابین کنکه عقاب سخت تق سلچت عقاب بچی بکنین خدا عقاب تق عقاب بکن قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قل للذين كفروا يتبع آية مضمون په حقیقت هم پیغمبر لا جواب سبسین مشرک قریش مشرکین قریش لیری جواب بدون چه چونکه مشرکین قریش نیز بعض مواردی هم کنید پیغمبر کا اشکال بیت پا ها فلانه ده جان پیانو یارا ریال توپ چسبو ده جنگی کماندر لا جنگ به طریقه میت پایین اما مچان کاتو مچان غلبه چچین زره پیغمبر لا تهدید آمیز سپرت انت با شربو خداست کسال مولد غیری خبر سیتانت خداست پیغمبر لا کسال مولنی حبیب یارز کسال مول جواب تون للذین کفروا قل یارز کسال مولد کفار لا ستغلبون کنتان شخصمی که شکست چچین زره فعل مجهولی که ده ستغلیبون مزر بده تغلبون یعنی کنتان گاما مغلوب واقع شد یعنی کنتی که اسلام غالب چچین نه پیغمبر پیروز چچین کنتان شورچه چچین مغلوب چچین دوسروں میں کن مذہب پدان و تحشرون کنتان کنتی در رونکان نیانوگنا سانس حشری که کرسین قیام الله کرسن الى جهنم رلگو سا جهنمی طرف نکرس کنی تحدید بلی دیزوغا جواب دیکنا یم چیچی و بیئس المهاد کنتی مهد دوکسو چی ناری که غونی لقصه دوکسه کسون تا جهنم من غونی یا سوما چینا ازیاد عذاب انگامه پی دوک پی جگه مهدا یمهودیون میهادین ہے آرام راحت به جگه تی بیئس المهاد کنتان دوک پی جگه چی ناری اسمر سوک پی گیسو جهنم دوکسه چانه قضیه چیک ظاهرا بدری جریان یانو اشاره سونسه این سوک کسل مولد کان لکم آیتون تحقیق نگیم بایوت پین کنتی فریس خدای نشانین آیات کتو دکن کنتس ابرال لن نگین چاد پین دو چین دو ده آیت بگاریوت فی فئتین التقطا فئه میسی درمیان فئه یعنی جماعت میسی بارین یعنی فوجی مثلا جماعت میسی بارین کنگیس کا التقطا کنگیس کا توک پنه چی سون فئتون تقاتل فی سبیل الله دی شمق میسکیانونا شمق چیک پوز جنگ بینیوت پین کنیز تقاتلو قتال بیت پا کنیز خدای رضایت اللہ میانو کلمه توحید زنده جق بیمینگنا نور اسلام نشر بیمینگنا فی سبیل الله و اخرى ارحمق بو کافرتون خدای ذات متعالی دی نعمات کن لنا شکر بچا خدای توحید کن انکار بچا کفر نا گستاخی کا دکھانی تو آئیفه گنمین اشمق بو دین اس کاز دیگه جنگ حلب بعد دیگه حلب جنگ سون کشل چاچک خداوند عالمی چی بز مؤمن لروز بزنه یرونهم
کوین ظاهری می کلا تون جزگه دی کافر جماعت بی کفار قریش یا کافر دی جماعت بی می کلا تون جز مقابل مؤمن المقبول مثلیهم رأی العین کوین می کلا دو برابر چیگه نیست تونجا چانه یعنی هنمه دیگه خواه روب سون وادی مسلمان تام تسنا اکن نینسیک تون من مسکیان سنیوس کچره لمن مثلیهم رأی العین تون ما هنمه دیگه هنگ سون مثلیهم درابل بتون من فرض بس بعد ریانو اگر 313 یود نه مثلی چوانه سامسون 626 یا 700 قریب چور مقبونشی تون من هنمه دیگه خوی خوش لين هنا بناسهم كفارني مثلهم رأي العين أسأل مولد والله يؤيد بنصره ذات خدای فیحبوز روز نتایید بچن کلی دی نصرت کو من یشاء کلی اراده تعلق سکن مؤمنین الله پیغمبر اعظم و ان فی ذلك لعبره دکن نتازر دی آیاتنا دی خدای نصرت بوده وقت یانو خواهد مؤمنین الله دو یک نو آیات الهی این که خنتان و خلاص است الباب صاحب الباب لب عقل یود کنونیز دیگه نه عبرت نه تجربه لنه هدایت طرف لیومی خنتان لمسن چیک سجین چی طرف لیومی خدای طرف لهدایت طرف لتوحید طرف ل سیر به دل بی لمستن چیک چین چونکه نته عبارة معنا تنزده نته عبارة عرف یا معنا بیان چیک بسان عبارة معنی عبور یعنی عبور یعنی دی نقطه پیگه کرام یاد دی آیات پی ذریعه لمستن سنسیدی که ندرول معرفت لمپیان مسیر بیان جوک سر هدایت تربلا چانگین چین عبارة عبوری یعنی عبرتین ہے عبور فکری إن في ذلك لعبرة لأولي ده كما هذا سبايونو تبع رأي العين والله يعلم ما إن في ذلك دي آيات بتشين مشركين لمؤمنين مثليهم رأي العين تجوجويا معجزة إلهيين ذلك مشارين له بعد كذبه دم لعبرة عبور چانگین چود مؤمنین فکر بکنن لا اولو الالباب کن لا مسیدی حق یعنی عبور چانگین می آیات چیل لمستان چچین لی اولی الابصار بصیرت یود کنیمین لا اما مننگوسی دی بصیرت بکتو جر بصر بکتو یود نه چند مفهن که بصر پوز نه خواه چیزم اگه میکتو گلی شد یعنی چند اتا مله اما بصیرت قلبی دی تمیز تامی دی خوش بود صحیح کتو یود زسناری نه ده حس باطنی ذلك لم تبتيني زين للناس حب الشهوات من النساء میون لا عموم میسغا یک از رکاوٹ چکی خواه منعم حقیقی لم بیان چه مشکل ساشی چی خواه دیو سونسی دنیا یم خواه محبت تیزیود کنتی شهوات نفسانی شهوات یود مقامی کچه شهوات یود ریاستی کچه شهوات یود کچه شهوات یود مال جنبه زنز شهوات یود کچه شهوات یود مشروب انه کم می شهوات یود شهوات این دیم گام که شهوات شده حب الشهوات دنیا چی من النساء بستین نسبت لتیز محبت و شهوات مو گرفتار شدید والبنین شو مو یا کلی کسرت اولاد دی شهوات نه محبت نه دین درگیر للوشین دیوز تکامل که چجوبا مشکل ساز بچین مثلا والقناطیر قناطیر مفرد بو قنطار اینین قنطار لنگتز دجاق معنا تانچا قنطار کثیر مال چیا کنایتن قنطار زشتی یا بعض لغوین زرد من حیوان چی لنگ چی پخسپا چی کلشوز بسنه دهنو بیرس کنه سر یا ندول عرب پس قنطار استعمال بچین کما اینکی جریان بنی اسرائیل انگتز بحشی بازوز چانا دی سیاق جنب قناطیر سونده خواه شهوات مالیود یعنی چی؟ دی دنیات بگه انه شو دونا چو کثیر مال تعداد چی شهوات پوز بسه دی حبنا محبت پوز بسه المقنطره پو اقنطار پو لتاکیل لیونزنه مقنطره جمع سنمایت بیمال من الذهب سر کثیر جمع بچه
یا والفضه کثیر جنبه کثیر تعداد دونی ها محبت دونه والخیل المسومه خیل مسومه در التوزده مضرفین یا من قلتر کنمس خیل مسومه شخصی خیل مسومه چی ازشتی ده تک تک شتون کی بانزور تانچا جون ما تک تک یود من کوین دونی که علامت سنگ ده جونی که دیان دکات تاکینو بیام شوکاتو دیان دکاتو مسومه کاران ماده سومیانه اینده سومو و سومیانه الواسمو داغ نهادن و علامت گذاشتن زنده ماده نه چانا خیلی که درستانی که کوینس علامت نسوب بسیوتان نمبر تان سیوت درجه یک درجه دو چوسی مسابقه دون یا قلدر ساقدشتا جونن یا تو هیانسفر سندوکان اینده دون لدیستانی بارین که شهوت نه محبت یونچین مسوامه شد ده خیلی که دیزو علامت گذاری بسیوتان و دون والانعام حیوانات من مجنبادی شهوت ندی یونچین والحر سمن مزدن با سگت من مگت پی اودی ذالک دیون گاما حقیقت متاع الحیات الدنیا دیو گاما دنیای زندگیش طول بی متاع چین دیگه ندیون گاما زوال چین کلید مسوامش تو جمعه کچینا کامو چاسه شیسه چین کلید قنطار مال بجاکشی نزده چین خود کنار جاکشی نگرفتاری یونسیدیون گاما میگه تاون چی کاو چین لوشو منیان فایده لنگنچه من مثلا متاع حیات الدنیا کسل مولد والله عنده حسن المآب اما خدای ذات کنتی نظریاتو پرد خدای شیطیا بهترین لخصا خدای شیطیا یو معاب آبا یعوبیان اینده معاب اسم مکان تو آبا یعوب معاب اسم مکان تو یعنی رجع یرجو و یعنی خدای برگاه عزت یعنی حسن المآب المؤمنین پس دیگه نگاتان چود چوگه دی دنیای دنیا تش شهوت نه علاقه جختمین تو دنیای دی امور نه اموال کتو اگر جمع بنا غرض اصلی کو قیامت فيها مقدمه چاروشین تو که دی مال کو وجوه بیر تصریب بچا سرب بچا و دی کنا دی دنیا که دوسه عالم بیان کسب و کار بچا دوشانه کو پنین تو الله عنده حسن پیغمبر فقبل خطاب چی کسل مولد قول لنگیش چسب پیغمبر یرز کسل مول او نبیئکم آیا مز کنتا نبا و خبر متنگا همزه استفهام سوال له او نبیئکم آیا مز کنتا خبر متنگا یعنی ما کنتا خبر متنگا ده تقریری این دیگه اقرار و استفهام باش بخیر من ذالکم دوان خیر چی خبر تنگا مز کنتا اودیون گنگما باتید دخل المسومه انعام حرسنا فزنا نقرنا شهواتنا مالنا بنینا دون گنگما باتید خیر محشی یقدر شرمنه می دوچین بهشت رضوان الهی قیامت عالم بیاد بی ده نعمات سق مثلا لحاظا کسان بخیر من ذالکم دو سویو دو حرمیه توبچه من دو مخصوص ان للذین اتقوا ده انسان مؤمن فریض کی کوین دی دنیا پیکا سخت تقوا بسه خداوند متعالی فیقبیدی شوز میاد پی احکام پیکا پابندی نیم بدول ستا محرمات الهی ساکن لغلن ست واجبات الهی سا ملکون سیود اخلاقیات ندین امور عقاید گامر دمو بس درجه تقوا یک لبس یکم ادون فریض ده خیر بیود عند ربهم کن سوان اشی به فریض ده خیر بیان ده دوچین جناتون ان بهجود ده بهج صفات بدین تجری من تحتها الانهار ده جناتونی ساونیکا ده لابلای شجره سقی درمیان یعنو یوربا نهرون جاریود خالدین فیها کندن لوشین دیکه ده نقبانه سقنا چی بید آدم لبنه و ازواج مطهره آدم لبنه یود اوشن انیون ازواج دوان مطهره یعنی چی؟ متی دیگه یود کندی انیون ظلمت کی جمع سنبر پود سجو چندو کن ها؟ همه ایشا طهارتی که لوز کندی انی یود سنگ در سنگ داقی که لوشا گا وقت چی گا زمان چی و ازواج مطهره و رضوان من الله و خداوند عالمی فیقوی بهترین نعمت مرحله رضوان الهی اینده
رضوان خدای رحمت و رضایت بو تبچه از این عالم بیان خدای چوزنه دی متقین الله والله بصیر بالعباد خداوند عالمی فکر بصیر و تنکن این کلی عبادنی صلاحنا مصالحونی که کلی عبادنی که تخنسون کنون اللهم صل على